این راهپیمایی 22 بهمن حالا امسال که جلو چشممونه دیگه، این کجای دنیا چنین چیزی وجود داره که برای امر سیاسی، برای یه مسئله سیاسی 40 و چند سال مردم پشت سر هم در شرایط غالباً سخت هوا و شرایط سخت فضایی، سرمای زمستان، گاهی برف، گاهی یخ، گاهی چه، مردم اینجور حضور پیدا کنن هر سال پشت سر هم. کجای دنیا چنین چیزی وجود داره؟ خیلی چیز عجیبیه. ما عادت کردیم واقعا از لحاظ کثرت جمعیت، از لحاظ تنوع جمعیت، نسل‌های گوناگون، پیرزن و پیرمرد پشت خمیده، نوجوان نورسیده، انواع و اقسام آدم‌ها با انواع و اقسام سلایق همه شرکت میکنن. این مردمن دیگه، این پشتوانه مردمی یعنی این، بنیه مردمی یعنی این رو جمهوری اسلامی داره. این یه ثروت ملی است، همش که نباید افتخار کنیم به ثروت ملی. در قبال ثروت ملی وظیفه‌ای وجود داره و او حفظ و ازدیادشه. همش که نباید افتخار کنیم به ثروت ملی. در قبال ثروت ملی وظیفه‌ای وجود داره و او حفظ و ازدیادشه.